خوبی پرده سبز اینه که شما میتونی دریا بری، جنگل بری، کویر بری، هتل بری، کیش بری، تگزاس بری، وگاس بری، تایلند هم بری به خاطر طبیعت بکش. خب وسایل و تجهیزاتی که ما داریم استفاده میکنیم تو این ویدیو رو اول توضیح میدم، بعد میرسیم به مبحث نورپردازی پرده سبز برای ایجاد جلوه کروماکی. پشتم 4 تا نور پاناسون اس 290 هست. یه نوریه که اقتصادیه، یعنی نسبت به قیمتش عالیه. خیلیا با این شروع کردن، حتی بچهای خودمون، یعنی کارشون و کار تدوین رو با این شروع کردن و ویدیوگرافی رو، و شما میتونید با یه هزینه خیلی کم یه نور اس 290 پاناسون داشته باشین. ساختارش به این شکله که یه بدنه تمام فلز داره با 4 تا شیدر، یه دونه تلق هم قرار گرفته، پشتش هم SMD کار شده که کلوینش یعنی قابل تغییره. خب یه سری نور، یعنی یه سری چراغ سفید و یه سری چراغ زرد استفاده شده و شما میتونید به راحتی کلوین نور رو تغییر بدین و آفتابی مهتابیشو مشخص کنید. LCD خاصی نداره، قدرت واقعی 60 وات. حالا کاری ندارم که حالا شرکتش چی میگه یا سایت ها چی اعلام میکنن و چه کانفیگی براش توی بازار اعلام شده، ولی بر اساس ورودی آداپتوری که داره قدرتش بیشتر از 60 وات نیست. خب برای شروع بهترین گزینه است. یعنی خیلی از دوستایی که همین الان داریم باشون کار میکنیم با همین نورای پاناسون اس 290 شروع کردن و کم کم نوراشون رو ارتقا دادن، ولی برای شروع و اقتصادی هزینه کردن بهترین گزینه است. سپایه‌ای هم که ما ازش استفاده کردیم همون سپایه نور 807 میلوکه که سپایه نور قابل قبول و با کیفیتیه و قیمت خوب نسبتا مناسبی داره و عمر و دوام خوبی داره. پایفونی که گذاشتیم پایفون 807 A که تو این ویدیو کامل توضیحات نصب و راه‌اندازیشو دادیم. یه دونه پرده سبز 2x3 شطرنجی یا برزنته که ارزون ترین نوع پرده سبز بازار و قیمت خیلی مناسبی داره واسه کسایی که میخوان شروع کنن. اینم اقتصادی ترین گزینه است. یعنی کلا ما تو این ویدیو چیزای ارزون گذاشتیم که خروجی خوبم بتونیم ازش بگیریم. 2 تا گیرم اون بالا گذاشتیم که کار نگهداری فون انجام میدن که تو همون ویدیویی که گفتیم اشاره کردیم و کامل توضیحاتش رو دادیم، پس راجبش فعلا صحبت نمی‌کنیم. خب بریم نورپردازی رو شروع کنیم. مهمترین نکته‌ای که من می‌خوام بهش اشاره کنم و حق مطلب رو ادا کنه اینه که نور سوژه و نور پرده سبز باید از همدیگه کاملا متمایز باشه. می‌خوای بدونی چجوری؟ بیام ادامه ویدیو و اینکه حتما کانال یوتیوب رو سابسکرایب و لایک و کامنت و این چیزا اصلا یادتون نره. دمتون گرم. این ویدیو هم فقط برای یوتیوب ساخته میشه. تمایز اینجاست. 2 تا از نورا رو میخوام بدم به پرده سبز. حالا وصل و نصب و این چیزاشو شروع میکنم که این دیمر زرده. من میخوام نورپردازی پشت رو به رنگ کلوین آفتابی در بیارم. یعنی کلوین رو بزنم رو حالت نورهای زرد. این از این طرف. اینا نورایی که ساخت ایرانن و آداپتورهای چینی هست. البته یه نکته رو باید رعایت کنید که این آداپتورها موقعی که دستگاه روشنه و گرم میشه نباید تکون شدید داشته باشه و ضربه بخوره و این میتونه یکی از علتهای خرابیش باشه. خود نوره گارانتی داره ولی آداپتورش به هیچ وجه هیچ گونه گارانتی نداره. اینم رو نور مهتابیه به اصطلاح، میذارم رو نور کلوین 3200. خب یه همچین چیز یه دستی براش جواب. با این شیدرام میتونم جهت نور رو جابجا کنم که به سوژه‌ای که میخواد اینجا قرار بگیره که خودم هستم نرسه. چرا میگیم که نور پرده از سوژه باید متمایز باشه؟ به خاطر اینکه نور پرده باید کاملا یه دست باشه و هیچ سیاهی نداشته باشه. یه نور یه دست و تر و تمیز که موقع جدا کردن سوژه از بک‌گراند به مشکل بر نخورید. خب بریم نور سوژه رو. این یکی باید کلوینش رو تنظیم کنیم رو نور مهتابی یعنی کلوین 5600. خب روشنش میکنیم روی نور سفید. پایه ها رو یکم بالاتر میاریم مناسب با قد سوژه که بتونیم نورپردازی بهتری از زاویه بالا داشته باشیم که بتونه تمام قد رو پوشش بده. وقتی نور از بالا میتابه معمولا پوشش بهتری داره. اگه همسد باشه یا پایین باشه خیلی نمیتونه پوشش خوبی داشته باشه و سایه ها جاهایی قرار میگیرن که خیلی به چشم انسان خوش نمیاد، یعنی خوشتون نمیاد نور از پایین بتابه. خب اینم نور سفید. یه نکته مراقبتی هم بگم راجع به این سوکت‌های آداپتورها، برای اینکه اگه آویزون باشه و فشار بهش بیاد بعضی مدتی خیلی زود خراب میشه. یه حرکت اینجوری اگه بزنید
این کاملا حل میشه. از اون طرف آداپتور هم بتونیم با یه مفتولی، با یه بسته کمربندی، با یه چیزی بچسبونین تن پایه که حرکت نداشته باشه و زود خراب نشه. توی موقعی که زیاد روشن میمونه این گرما باعث خرابیش میشه. خب جای نورها رو تنظیم کردیم، حالا نورهای خودمون رو خاموش میکنیم، میذاریم فقط همین نورا رو روشن بمونه، باهاش خروجی میگیریم و ادامه ویدیو. خب ما نورامون رو چیدیم، یه چند تا هالوژن نور محیط هست که روشنه. اگه هم شما تو محیطی هستین که نور امبینس داریم مثل نور چراغ لامپ یا هر چیزی میتونید روشن کنید، مشکل ایجاد نمیکنه. یه چند تا نکته بگم راجع به پرده سبز. اول اینکه خواهشاً اینجا نیان برای پرده سبز، این اصلا یه حرکت به شدت فوله و هیچ اتفاقی نمیفته. و چیز دیگه و مطلب مهم دیگه اینه که به غیر از با گوشی‌های پرچمداری که رو کیفیت 4K تنظیم شده باشن، شما حتما باید از دوربین استفاده کنید. وگرنه با گوشی‌های اندروید ارزون میان رده یا این سبکی‌ها اصلا نمیتونید خروجی کروماکی بگیرید. پس الکی هزینه نکنین و وقت خودتون رو بابت تصویربرداری با اون گوشی‌ها نگیرید. شاید بعضیا بگین مثلا ما با گوشی گرفتیم شده، با این نرم افزار زدیم نمیدونم شده، ولی اون که اصلا خروجی محسوب نمیشه. و سوماً اگه مثلا به تدوینگری هم داده باشین، دهن اون بنده خدا تدوینگر سرویس شده که بتونه براتون خروجی بگیره. نکته بعدی اینه که از فوکال‌های بالای 85 که اصلا نباید استفاده کنید، چون بوکه زیادی ایجاد میکنه. و از اف بالای 6 و 7 باید استفاده کنید. یعنی اصل مطلب اینه که آقا بک‌گراند نباید تو پرده سبز بلر بشه، چون باعث میشه که نتونید موقع جداسازی کار درست انجام بدید و رانجه بیفته و کلا کار ترتیبش داده بشه و اصلا خروجی خوبی نمیشه گرفت. پس حتما باید از افای بالا و لنزهایی به نظر من مثل نهایت 50 استفاده کنید. نورهای پاناسون کلا تیزن، شما میتونید از نورهای سافت خیلی با کیفیت‌تر گرونتر استفاده کنید، قطعا خروجی بهتری خواهی گرفت. ولی خب اگه بخوای اقتصادی فکر کنی، مثلا فعلا بودجت همین قدره، از این رفلکتور یعنی دیفیوزر وسط رفلکتور میتونی استفاده کنی که اینجاست. همچین لایه‌ایه که شما مقابل نور قرار میدی و خروجی نور رو نرم میکنه. خب شاید مثلا یکی بگه خب آقا این نور رو خیلی کم میکنه، یعنی قدرت نور به شدت کم میشه. خب این نکته که شما میتونی مثلا از 2 تا نور پاناسون استفاده کنی، اون طرف رفلکتور بذاری یا هر منبع نوری که قدرت زیادی داشته باشه که با نرم کردن این یه نور سافت بده. اگه از منبع نورهای دیگه میخواین استفاده کنید، حتما دقت کنید که بزرگ باشه، یعنی مودیفایری باشه که دهنه بزرگی داشته باشه، حالا مثل سافت باکس، اکتا، پارابولیک یا هر چیزی که بودجهتون میرسه. و نکته بعدی اینه که حتما از گرید یا زنبوری استفاده کنید که مسیر نور جوری تعیین بشه که به بک‌گراندتون نرسه. و کسایی هم که میخوان بازم خروجی خوب داشته باشن توی فضای باز، ترجیحاً برن جایی که نور مستقیم خورشید نباشه، یه سایه یه دست باشه و جداگانه برای سوژه نور پردازی کنن. این نکته حتما دقت کنید. حتما باز هم باید سوژه جداگانه نور پردازی حتی ملایمی هم که شده داشته باشه که خروجی خوب بتونی ازش بگیرید. اگه از RGB هم میخواین استفاده کنید هیچ مشکلی نداره، فقط باید حتما یه هایلایت یا یه ریم لایتی به سوژه باشه. یه نکته دیگه هم بگم، فقط اگه از RGB استفاده میکنید از رنگ سبز استفاده نکنید، دیگه کلا داستان عوض میکنه. این نکته رو دیگه حتما تو ذهنتون داشته باشین خواهشاً. و تمام. خداحافظ.